مینی سریال جدید نتفلیکس منتشر شد. دقت کردین نتفلیکس چقدر خفنه؟ همین ماه پیش بود که سریال بچه گوز با اون همه بیننده منتشر شد. حالا یک سریال پربیننده دیگه انتشار داده با بازی درخشان بازیگر کاردرست سینمای آمریکا بندیکت کامبربچ. فقط حیف که یک شرایطی تو سریال به وجود میاد که کاراکترش یه خورده کمرنگ میشه. نمیدونم چطوری دلشون اومده. توی این ویدیو میخوام حرفای زیاد و متنوعی در مورد مینی سریال اریک بزنم. سلام به سینمازیز، خیلی خوش اومدین. این برنامه که در مورد مینی سریال اریک هست 3 بخش داره. توی بخش اول میخوام سریال رو به طور کلی معرفی بکنم، توش اسپویل ندارم، با خیال راحت میتونید این رو تماشا بکنید و تصمیم بگیرید که این سریال رو ببینید یا نه. توی بخش دوم میخوام به نقاط قوت و ضعف این سریال بپردازم، برای همین مجبورم یه سری نکات داستانی رو بگم، پس حاوی اسپویله. توی بخش سوم میخوام بگم چه فیلم و سریال های خوبی به طور اختصاصی به یکی از موضوعاتی که این سریال سراغش رفته پرداختن و اینها رو با هم قیاس بکنم، اونها رو معرفی کنم. داستان از جایی شروع میشه که وینسنت یه برنامه ساز عروسکی تو دهه 70 آمریکاست که پسر یه برجساز معروفه، ولی رابطه خوبی با باباش، با مادرش، با همسرش، با همکارهاش و حتی با خودش نداره. وینسنت یک پسر 9 ساله داره که خیلی خلاقه. این پسر یه روز گم میشه، به مدرسه نمیرسه و قضیه سریع به پلیس ارجاع داده میشه. وینسنت با راهکارهای پلیس و همسرش برای پیدا کردن پسر موافق نیست و سعی میکنه راه خودش رو پیدا کنه و اون راه اینه که با ساختن عروسکی که طرحش رو پسرش کشیده و بردن اون به تلویزیون پسر رو ترغیب به برگشتن به خونه بکنه. این خلاصه داستان که گفتم فقط مربوط میشه به نیمه قسمت اول. ادامه سریال به این سمت میره که توضیح بده چرا همچین فکری به سر وینسنت زده. طبق معمول بازی بندیکت کامبربچ تو این سریال فوق‌العاده است. این بازیگر استاد نقش هاییه که به نوعی شخصیت نرمال ندارن. از بازی خوبش تو سریال شرلوک گرفته تا ایمیتیشن گیم یا پاتریک ملروز. همین یک فاکتور کافیه برای اینکه دلیلی داشته باشیم این سریال رو تماشا بکنیم. اما چرا تو مقدمه گفتم کاراکترش یه خورده پس رونده شده؟ به خاطر اینه که این سریال داستانهای فرعی داره که خب این داستانهای فرعی نکته دارن. برای پرداختن به نکته این داستانها باید وارد بخش دوم بشم که حاوی اسپویل. اگر شما فیلم رو ندیدین از اینجا دیگه تماشا نکنید و برای اینکه ویدیو رو گم نکنید میتونید سابسکرایبش کنید که بعداً به راحتی بتونید پیداش کنید. بخش دوم، نقاط قوت و ضعف سریال. اریک اسم عروسکیه که ادگار پسر وینسنت طراحی کرده، یه هیولای آبی که از دنیای زیرین اومد. این عروسک خودش یکی از نقاط قوت فیلمه، چرا که تبدیل میشه به شخصیت دوم وینسنت، میشه کاراکتری که فقط وینسنت میبیندش، میشه صدای درون اون. جالبه اریک ندای وجدان وینسنته. بین وینسنت و ادگار فاصله افتاده. ادگار از باباش میترسه. چرا؟ چون بابای بدیه و قبول نداره که بابای بدیه. آدمیه که زبان نیشدار و خشم زیاد داره، به همه میپره، هر روز با زنش دعوا میکنه، دائم داره سایرین رو ملامت میکنه و برای همین وقتی براش نمیمونه که به بررسی شخصیت خودش بپردازه. اریک این هیولای آبی از زیر زمین میاد، جایی که توی این سریال از یک جهت دیگه اهمیت خاصی پیدا میکنه. شهرداری میخواد با استفاده از برنامه عروسکی وینسنت طرحی رو پیاده کنه که طی اون بی خانمان‌هایی که توی راهروهای زیرزمینی متروی نیویورک ساکن شدن رو بیرون برونه تا بتونه اونجا رو خراب بکنه و یک محله جدید بسازه. اکثر این ساکنان، اکثر این بی خانمان ها هم
سیاها هستن، کسانی که از نظر سفیدهای نجات پرست دهه 70 آمریکا هیولا به حساب میان. چرا پای این سریال به این فضا باز میشه؟ ادگار یه پسر خاصه که توی مدرسه خیلی به درس توجه نداره، ولی هوش تصویریش خیلی بالاست. عاشق طرح‌ها و گرافیتی هاست. یک گرافیتی توجهش رو جلب کرده و قبل از اینکه سریال شروع بشه پی کسی رفته که این طرح‌ها رو میکشیده. یوسف یه سیاه پوسته که پاش رو به نقاشی‌های ادگار هم باز کرده. توی نقاشی هم ادگار شاد و خندون دنبال اون داره از خونه‌ای که همش توش دعواست فرار میکنه. خب تا اینجا این داستان فرعی تونسته توی روایت اریک به داستان اصلی به خوبی بچسبه، اما داستان فرعی دیگه‌ای توی سریال هست که به نظرم هیچ ارتباطی با داستان اصلی پیدا نمیکنه و باعث میشه ریتم سریال به هم بریزه و هارمونیش از بین بره. کاراگاه مایکل ردلویت که پرونده ادگار زیر دستشه هم یک سیاه پوسته، اما یک سیاه پوست همجنس خواه. هر جا سریال به این موضوع همجنس خواهی میپردازه به شدت فالش میشه. خالقان سریال نتونستن یک ارتباط درست و محکمی بین این موضوع با داستان اصلی پیدا بکنن و با پرداخت زیادی که به این وصله نچسب دارن باعث شدن که تو قسمت‌های زیادی که بهش میپردازه لنگ بزنه. این قضیه نقطه ضعف اصلی سریاله که اصلاً هم نقطه ضعف کوچیکی نیست. چرا؟ چون با پرداخت زیادی که نسبت به این موضوع داشته باعث شده که کاراگاه ردلویت به نسبت وینسنت برجسته تر بشه و اصلاً این کاراکتر پتانسیل اینو نداره که بار کاراکتر اصلی این سریال رو به دوش بکشه. هر جا این سریال به این قضیه پرداخته ریتم سریال خیلی اومده پایین و چون ارتباطی با موضوع اصلی هم نداره حتی باعث دلزدگی هم میشه. مسئله شهرداری و تخریب اون راهروهای زیرزمینی با کمک دوست پسر ردلویت حل میشه، در حالی که مسئله ادگار جدا از اون باقی میمونه و با تلاش وینسنت به پایان خودش میرسه. همین نشون میده که پرداختن به این موضوع چقدر این سریال رو و روایتش رو دوپاره کرده. از طرف دیگه در کنار ادگار، لدرویت یه پرونده باز دیگه هم داره. پسر 16 ساله سیاه پوستی که 9 ماه پیش مفقود شده و همچنان هیچ اثری از اون نیست. سریال در پرداخت به جزئیات خیلی خوب عمل کرده. به این تصویر دقت کنین. پوستر مربوط به این پسر 16 ساله مچاله شده است و از بیرون شیشه چسبونده شده، در حالی که سایر پوسترها تر و تمیزن و از داخل اداره چسبونده شدن. یه جورایی این تصویر بیانگر میزان اهمیت کمی هست که پلیس به این مورد میده. انگار این پوستر رو خود مادر این پسر چسبونده، هی کندن هی دوباره چسبونده. البته این سریال یه ابتکار به خرج داده و این نژاد پرستی رو مربوط دونسته به فساد درون شهرداری و پلیس نیویورک. یعنی مورد این پسر 16 ساله در اثر یه فساد سازمان یافته شکل گرفته و این هیولا سازی از سیاه پوست ها ربطی به خود اونها نداره و بیشتر مربوطه به زشتی سفید پوست های دستگاه های دولتی. یه جورایی مثل فیلم معروف محله چینی ها که توی اون همه چینی ها آدم های خوبی هن، اما آمریکایی های پولدار خلاف هاشون رو توی محله چینی ها مرتکب میشن. اما به نظرم یکی از نقاط قوت اصلی این سریال پایان بندی خوبشه. قسمت پایانی باعث میشه که ما با حس رضایت این سریال رو به اتمام برسونیم. منظورم این نیست چون پایانش خوشه ما با خوشحالی این سریال رو تموم میکنیم، بلکه منظورم اینه که پایان به طرز دلنشینی جزئیاتی که از اوائل قسمت اول کاشته شده رو به فرجام خاص خودشون میرسونه
و این برای مخاطب لذت بخشه. از خود اریک که ابتدا فقط یک تصویر ذهنیه، بعد هم که توسط عوامل برنامه ساخته میشه، به نظر وینسنت یه چیز مزخرف و باسمه‌ای از آب در میاد. اما همین عروسک مزخرف بدریخ از نظر وینسنت توی قسمت آخر به کمکش میاد تا اون چه رو که از اول در نظر داشته عملی کنه. همون رو میپوشه، در بین معترضان جلوی دوربین میره و اون جمله تولستوی در مورد تغییر که سر میز شام 3 نفرشون توی قسمت اول گفته میشه رو میگه. نه به خاطر اینکه شعار بده، بلکه به این خاطر که به پسرش یک کد بده. بعد هم با بازی فوق‌العاده مسئله مسابقه تا دم خونه رو مطرح میکنه و همه اینا باعث میشه ما از این کاشت و برداشت ها لذت ببریم. یه طنزی هم پیدا میکنه اون سکانس، چون معترض ها جمله تولستوی رو به عنوان شعار کمپینشون انتخاب میکنن. این قضیه باعث میشه همه داستانها و کاراکترها توی یه نقطه به هم برسن، ابتدا و انتهای روایت بر هم منطبق بشن و همه اینها به ما لذت میده. کاش اون داستان فرعی نچسب توی سریال نبود و به جای این همه مانوری که روی شخصیت کاراگا ردلویت داده بود، روی کاراکتر وینسنت و ارتباطش با پسرش، همسرش و پدر و مادرش میپرداخت. آخه این سریال جای این پرداخت رو هم داره، چرا که دست پنهان پشت اون خرابی‌های راهروهای زیرزمینی کسی نیست جز بابای وینسنت. تو قسمت آخر یک مکالمه بین این دوتا میبینیم که یک سری موضوعاتی مطرح میشه و ما میفهمیم که به نوعی وینسنت اسم برنامهش رو از روی حرفی انتخاب میکنه که در بچگی پدرش وقتی که اونو به باغ وحش میبرده به اون میزده. این ارتباط بیشتر جای پرداخت داشت و میشد با همین مسئله به قضیه سیاهان هم اشاره کرد. حالا میخوام توی بخش بعدی به فیلم ها و سریال های اشاره بکنم که به طور اختصاصی به یکی از موضوعاتی پرداخته که این سریال هم روشون مانور داده، چون هر کدوم از اینا واقعا پتانسیل اینو دارن که موضوع یک فیلم یا سریال باشن. برای این خط داستانی که یک برنامه‌ساز عروسکی با مسائل شخصی و خانوادگی درگیره، سریال کیدینگ رو معرفی میکنم. یه سریال جذاب و عمیق با بازی خوب جیم کری. این سریال در مورد یک کاراکتر محبوب بچه هاست، اما خودش سر ارتباط با همسر و فرزندانش به مشکل خورده، دچار یأس فلسفی و بحران وجودی شده و آدم‌های دور و برش دارن روز به روز کمتر میشن. این سریال رو به نظر من از دست ندین. برای مسئله پذیرش همجنسخواهان از سوی جامعه، فیلم سینمایی فیلادلفیا رو پیشنهاد میکنم با بازی تام هنگس. مسئله توی این فیلم اینه که دستگاه حاکم میخواد کاراکتر اصلی رو به خاطر همجنسگرایی از حقوق مسلم خودش ساقط کنه و اون میجنگه تا این اتفاق نیفته. برای پرداخت کاراگاهی به موضوع جنایت سازمان یافته و دولتی میتونید به سریال وایر مراجعه کنید. چندین فصل داره و یکی از تاپ های سریال های آمریکاییه. اونجا هم مسائل دهه 70 آمریکا مطرح میشه، از بزهکاری سیاه پوست ها گرفته تا مسئله دگرباش های جنسی. ممنونم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. از اینکه این ویدیو رو انتخاب کردید خیلی خوشحالم. نظرات شما برای ادامه راه این کانال خیلی مؤثر و مفیده. خیلی ممنونم. تا برنامه بعد که احتمالاً قراره به سریال های ایرانی بپردازم.